میخوام بمبا رو آزاد بکنم همین حالا. دیگه وقت فکر کردن نبود. که غول از زیر با مشت زده بود زیر هواپیما. 2 دقیقه دیگه باید هدف رو جلوی چشممون میدیدیم. 2 دقیقه تا جهنم یا پیروزی. درود بر شما. اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم با یک روایت فوق‌العاده و جذاب و اکشن دیگه از عقابای تیز پرواز ایران امروز پیش شما اومدم. تا آخر ویدیو همراه من باشین چون مطمئنم که از محتوای اون لذت میبرید. طبق معمول همیشه این روایت رو ما از زبان همین قهرمان وطن برای شما بیان میکنیم تا بتونید لحظه به لحظه اتفاقاتی که داخل این عملیات و داخل این زندگی ایشون براشون افتاده رو توی ذهنتون تصویر سازی کنید. پس یک نفس عمیق بکشید و با من همراه بشین تا این روایت شنیدنی رو براتون بیان بکنم. 5 سال از جنگ گذشته بود. 5 سال دیگه مثل اون روزای اول نبود که دست خالی باشیم. حالا دیگه قبل از هر مأموریت اطلاعات مثل ساعت کار میکرد. مو رو از ماست میکشیدیم بیرون. قبل از اینکه پامون رو از مرز بذاریم بیرون دقیقاً میدونستیم که قراره با چی روبرو بشیم. یه روز صبح اسم من برای یک مأموریت خیلی خاص انتخاب شد. یه پرواز توی دل خاک عراق. هدف یکی از مهمترین پادگاناشون. قلب آب دهن رو قورت دادم. این یکی با بقیه فرق داشت. اطلاعات جدیدی که رسیده بود یکم نگران کننده بود. انگار عراق فهمیده بود که از کجاها داره ضربه میخوره. کلی رادار سیار جدید کار گذاشته بود، اونم درست توی مسیرهایی که ما معمولاً ازش رد میشدیم. انگار برامون تله گذاشته بودن، مخصوصاً توی شمال و شمال شرق عراق، جایی که پر از کوههای بلند و دره‌های وحشتناکه. فکرشو بکنید اونا سعی میکردن با کابل کشی بین کوهها آسمون رو روی ما ببندن و نذارن که ما از بین کوهها عبور کنیم. انگار میخواستن تار عنکبوت درست کنن که ما توش گیر بیافتیم. توی اون منطقه هرچی پدافند و موشک داشتن ریخته بودن روی زمین. انگار جهنم رو داشتن برای ما آماده میکردن. و حدس بزنید پرواز ما دقیقاً کجا بود؟ بله، درست از همونجا، شمال شرق عراق، جایی که دشمن منتظر بود تا یک اشتباه کوچیک بکنیم. فقط یک اشتباه. و اما روز موعود فرا رسید. موتورها روشن شد و ما از زمین بلند شدیم. مستقیم به سمت هدف رفتیم. مأموریت ما انهدام یک هدف نظامی بود که حدود 320 کیلومتر تو دل خاک عراق قرار داشت. نقشه این بود اگر بتونیم نزدیک زمین پرواز کنیم، یعنی توی اون ارتفاع خیلی خیلی پایین، شانس این که رادارهای دشمن ما رو ببینن نصف میشد. این تنها برگ برنده ما بود. هوا سرد بود، زمستون بود و کوههایی که باید از روشون رد می شدیم سفید از برف بودن. همین که به مرز نزدیک شدیم استیک رو دادم پایین و پایین تر. تصور کن داشتیم با ارتفاع حدود 30 متر از سطح زمین پرواز می کردیم. خطرناکترین قسمت مأموریت ما شروع شده بود. بوی خطر رو داشتم حس می کردم. نفسها توی سینه حبس شده بود. دیگه فاصله زیادی با هدف نداشتیم. طبق محاسبات فقط 2 دقیقه دیگه باید هدف رو جلوی چشممون میدیدیم. 2 دقیقه تا جهنم یا پیروزی. داشتیم ثانیه شماری میکردیم که یهو یک صدای انفجار. کل هواپیما با یک ضربه وحشتناک به بالا پرتاب شد. انگار یک غول از زیر با مشت زده بود زیر هواپیما. اولین کارم این بود که با تمام وجود استیک رو بچسبم که هواپیما رو کنترل کنم. بلافاصله توی رادیو داد زدم و سعی میکردم که صدامم نلرزه. گفتم هی حالت خوبه؟ آروم باش، از پسشون برمیایم. صدای خلبان کابین عقب با یک خونسردی عجیبی توی گوشم پیچید. کابین عقب گفتش که خیالت راحت،
فقط فرمون یکم صفر شده، انگار قفل کرده، کمک میخوای؟ گفتم باشه، فقط ببین دور و برمون چه خبره، من نمیدونم دقیقاً کجامون صدمه دیده، باید سیستما رو چک کنیم. همین الان میرسیم رو سر هدف، باید هر چی داریم رو روی سرشون خالی کنیم. سرم رو که بالا آوردم دیدمشون، سوله های دشمن ردیف به ردیف زیر پامون بودن، خود جهنم بود. ولی کنترل هواپیما داشت از دستم در میرفت، لعنتی همش میخواست به چپ بچرخه و هی ارتفاع کم کنه، انگار یه دست نامرئی داشت ما رو به سمت زمین هل میداد. یه تصمیم آنی گرفتم، باید میچرخیدم و هر چی که موشک و بمب داشتم روی همون سوله ها رها میکردم. فرصتی برای هدفگیری دقیق نبود. توی رادیو دوباره به کابین عقب گفتم دارم میچرخم، میخوام بمبا رو آزاد بکنم، همین حالا. دیگه وقت فکر کردن نبود، باید فقط عمل میکردیم. با تمام قدرت فرمون رو به چپ چرخوندم. هواپیما با یه گردش شدید و عمیق مثل یک عقاب زخمی شیرجه رفت. همون لحظه انگشتام رو روی دکمه ها فشار دادم، بمب ها رها شدن و حالا یکی پشت دیگری تمام بمب ها رو روی سرشون خالی کردم. فقط یک آن طول کشید که کل اون منطقه جلوی چشمم تبدیل به یک گلوله آتشین شد. بمب ها دقیقاً به هدف خورده بودن. عجیبه، همین که بمب ها رها شدن حس کردم کنترل هواپیما یکم راحت تر شد، انگار یه بار سنگین از روی دوشمون برداشته بودن. برای اینکه سبکتر بشیم باک‌های بنزین اضافی رو هم توی مسیر برگشت رها کردم، اما دردسر تازه داشت شروع می‌شد. یک نگاه به پنل انداختم. چراغای هشدار هیدرولیک مثل چراغای عید روشن و خاموش می شدن و عقربه داشت با سرعت بالا هی میرفت بالا و پایین. این یعنی فاجعه. همینطور که ارتفاع می گرفتم تا ببینم چه بلایی سرمون اومده، صدای خلبان کابین عقب توی گوشم پیچید. کابین عقب گفت یه چیزی انگار از زیر هواپیما آویزونه، سایمون رو روی زمین دارم میبینم، یه چیزی دراز داره از زیر هواپیما تکون میخوره. با عجله همه رو چک کردم و فهمیدم چی شده. چرخ سمت راست پایین بود، همینجوری برای خودش آویزون بود. حد زدم که لوله های هیدرولیک قطع شده و قفل چرخ شکسته. اینکه هواپیما هم مدام به چپ میکشید و فرمون مثل سنگ سفت شده بود نشون میداد که آسیب خیلی جدی‌تر از این حرف هست. مطمئن بودم که حالا دیگه تمام رادارهای عراق ما رو پیدا کردن. پرواز توی این ارتفاع پایین دیگه خودکشی بود، باید ارتفاع میگرفتم. هر چقدر که میتونستم باید میرفتم بالا. عقربه بنزینم دیوونه شده بود، بالا و پایین میپرید و یه عدد ثابت رو نشون نمیداد. نمیدونستم دیگه چقدر بنزین برامون باقی مونده. خلبان کابین عقب دوباره گزارش داد، گفتش که اینجا یه سری کابل از جاشون در اومده، دور و بر کابین من آویزونن، هر کاری میکنم توی جاشون نمیرن، اوضاع اصلا خوب نیست. ما یه پرنده زخمی بودیم که داشت تلاش میکرد خودش رو به لونش برسونه. اما با بدبختی از روی مرز رد شدیم. یعنی رد نشدیم، سقوط نکردیم. فقط هواپیما عملا یه قوطی حلبی پر از سوراخ بود. با خودم گفتم عمرن اگر بذارم این آهن پاره دست اونا بیفته. باید برمیگشتیم به هر قیمتی. رسیدیم بالای خاک خودمون. دستم رفت سمت رادیو، هی صدا میزدم رادار تبریز، رادار تبریز جواب بده. اما انگار نه انگار، سکوت مطلق. قلبم داشت میومد توی دهنم. گفتم بذار ارتفاع بگیرم شاید جواب داد. کشیدم بالا و بالاخره صداش اومد. سریع پریدم وسط حرفش. آقا من اعلام وضعیت اضطراری میکنم، من زدن، یه اسکورت میخوام پشتم باشه و به پایگاهم بگو که بریر رو آماده بکنن، دارم میام پایین برای نشستن. صدای خونسردی از اون ور خط اومد. آروم باش پسرم، دارم میام دنبالت. خود فرمانده پایگاه بود، استاد لامصب، انگار که آب سرد رو ریخته باشن روی آتیش. چند لحظه بعد دیدمش که مثل یک عقاب کنارم ظاهر شد. یه دور کامل دور هواپیمای درب داغونم زد و بعد با یه لحن بی تفاوت انگار که داره گزارش هواشناسی میده شروع کرد. فرمانده گفت وضعیت از این قراره، چرخ راست کلا ترکیده، لاستیکش هم آویزونه، به نظرم قفلم کرده، دور و بر محفظه‌ش هم کلی لوله هیدرولیک پاره شده، یه سوراخ 30 سانتی روی بال راستت داری، نصف اگزوزت هم پریده، روی دم هواپیما هم جای ترکش هست، چند تا سوراخ دیگه هم روی بدنه دارم میبینم. بعدش هم یه مکس کرد و یه مکسی که انگار یه قرن طول کشید. بعدش گفت
گوش کن، میدونم که چقدر شجاعی و میخوای اینو بنشونی، ولی اینجا دیگه بحث شجاعت نیست، بحث منطقه. این هواپیما یه هواپیمای تابوت پرنده است. تصمیم با خودته. اگر دیدی نمیشه، جون خودت و کابین عقب رو نجات بده و بپر بیرون. موفق باشی. و تماس قطع شد. من موندم و یه هواپیمای تیکه پاره و یه تصمیم مرگ و زندگی. کابین عقب رو نگاه کردم. بعد به باند فرودگاه که از دور معلوم بود نگاه کردم. تو دلم گفتم میشینیم، حتی اگر قرار باشه با شکم روی باند سر بخوریم. فرمانده مثل سایه دنبالمون بود. بچه‌ها هم کابلای بریر هم بچه‌های امداد اونجا آمادند. چرخ‌های جلو و چرخ چپ باز شدن، ولی میدونستم که اصل داستان اون چرخ راسته که نداریمش. فرمون هواپیما به زور تکون میخورد و با سرعتی نزدیک به 400 کیلومتر بر ساعت باید مینشستم. کمتر از اون سرعت هواپیما از کنترل خارج میشد. فقط باید خدا کمکمون میکرد. دیگه داشتیم میرسیدیم به باند. فرامین عین سنگ شده بود. به کابین عقب داد زدم و گفتم کمک کن که فرامین رو نگه داریم. بکش سمت چپ، نذار روی بال راست بخوابه. دوتایی با تمام جونمون چسبیده بودیم به فرامین و وزنمون رو انداخته بودیم سمت چپ. با سرعت تقریبا 380 کیلومتر بر ساعت خوردیم زمین. همین که چند متر رفتیم جلو، هواپیما کشید سمت راه. مستقیم رفتیم سمت کابل برگر. یه لحظه فکر کردم که تمومه، نگهمون میداره. کابل با یه صدای وحشتناک کش اومد، جیغ کشید و پق، بعدش هم پاره شد. انگار یه غول دستمون رو ول کرده بود. هواپیما مثل یک گاو وحشی از باند زد بیرون و افتادیم توی خاکی. با هر متر جلو رفتن بال راست داشت روی خاک کشیده میشد و صدای خراشیده شدن فلز روی سنگ و خاک گوش آدم رو کر میکرد. یه لحظه بوی بنزین پیچید توی کابین. از بال راست داشت فواره میزد. با خودم گفتم الان جرقه میزنه و میمیریم و همه چی از بین میره. این همه راه اومده بودیم که اینجا کباب بشیم. خدایا آخه این چه حکمتیه؟ دیگه فکر نکردم. دستم رفت سمت دستگیره قرمز رنگ بین پاهام. فقط داد زدم، گفتم بپر و کشیدیمش. یک انفجار رو از زیر صندلی پرت شدیم توی آسمون. اجکت کردیم. یه لحظه دنیا روی سرم چرخید و بعدش فقط سکوت بود و صدای باز شدن چتر نجات. زیر پامون هواپیما هنوز داشت روی خاک سر میخورد که یهو گر گرفت و یه گوله آتیش شد. ما با یه ضربه محکم خوردیم زمین. یکم کوفتگی و درد و اینا اونجا داشتیم، ولی خدا رو شکر زنده بودیم، سالم. از دور میدیدیم که ماشینای آتش نشانی مثل مور و ملخ ریختن سر هواپیما و سریع دارن خاموشش میکنن. واقعا نمیدونم چه نیروی اون روز ما رو نجات داد. کار تکنولوژی و مهندسی ساخت هواپیما بود یا فقط لطف خدا بود که جون ما رو خرید. هم نذاشت که اون پرنده توی خاک دشمن بیفته. و باورتون نمیشه اون هواپیما، همون آهنپاره سوخته، بچه‌های فنی پایگاه، همون جادوگرایی که قبلا براتون در موردشون ویدیو ساختم و به شما معرفیشون کردم، همون جادوگرا دوباره اون هواپیما رو سرپا کردن. مثل روز اولش شد. من خودم دوباره باهاش پرواز کردم تا آخر جنگ. توی کلی مأموریت دیگه همون هواپیما عصای دست خیلی از بچه‌ها و رفیق روزهای سخت نیروی هوایی بود. حالا موقعشه که این قهرمان وطن رو من به شما معرفی بکنم، اما خجلم ازتون. واقعا از همه شما عزیزان معذرت میخوام. دردی تو سینه ماست. این سرهنگ عزیز و قهرمان وطن، جناب سرهنگ مجتبی شهری، ما هیچ اطلاعات دقیقی از ایشون نتونستیم پیدا بکنیم. نتونستیم عکسی از ایشون پیدا بکنیم. نتونستیم تصویری رو از ایشون پیدا بکنیم. نتونستیم حتی از ایشون اطلاعات دقیق سال ورود به خدمتشون و سال بازنشستگی، هیچ اطلاعاتی ما نتونستیم از این عزیز پیدا بکنیم. اینجاست که ما درد تو سینه داریم و نمیتونیم این قهرمان هایی که توی گمنامی برای این آب و خاک جنگیدن و زحمت کشیدن و اونجوری که درخور و شایسته است به شما معرفی بکنیم. و
اسم خلبان کابینه عقب رو هم بنده نمیدونم. مطمئنم که برای من کامنت میکنید و من رو راهنمایی میکنید. امیدوارم که با این محتوا تونسته باشیم نظر شما را جلب بکنیم. حتما برای ما خداوکیلی این سوالایی که میپرسیم رو جوابش رو برای ما بنویسید. لایک هم فراموش نکنید. لایک های شما واقعا خیلی به ما کمک میکنه که داستان این قهرمان های وطن رو بیشتر به مردم نشون بدیم. اینجا زاغ مدیاست و مخلص شما، خاک پای شما. من هم جلال هستم.